سه‌شنبه ها با موری، هر سه‌شنبه با لیلی. سلام عرض می کنم خدمت دوستان گلم توی رادیو شبانه. امروز میخوام ادامه این کتاب رو براتون بخونم. با من همراه باشید. از کتاب فروشی محوطه دانشگاه مطابق فهرستی که موری برای مطالعه داده چند کتاب خریدم. کتاب‌هایی که هرگز تصور نمی‌کردم وجود خارجی داشته باشند. اندر باب جوانی، بحران هویت، من و تو، خود تقسیم شده. پیش از ورود به دانشگاه از این موضوع خبر نداشتم که روابط انسانی نیز می‌تواند به صورت آکادمیک تدریس شود. تا لحظه‌ای که موری را ندیده بودم این امر را باور نداشتم. اما شور و اشتیاق او به کتابخوانی حقیقی است و مصری. ما گفتگوی جدی دو نفره خودمان را گاه گاهی بعد از این پایان کلاس شروع می کنیم. موری پرسش هایی را در رابطه با زندگی من مطرح می کند. سپس گفته هایی از اریک فروم، مارتین بابر و اریک اریکسون را می نویسد. اغلب با رعایت احترام به عقاید آنها تفسیرهای خود را نیز به صورت پاورقی بیان می کند. هرچند که عین آن مطالب را عمیقاً خود نیز باور دارد. در این لحظات است که من به این باور می رسم که او به راستی یک استاد است، نه دایی یا دوست و آشنا. بعد از ظهر یکی از روزها از آشفتگی دوره سنی خیش گله می کنم. از اینکه آنچه از من انتظار انجامش می رود درست نقطه مقابل آن چیزی است که خودم از خودم انتظار دارم. موری می گوید آیا در مقابل کشش دو قطب متضاد با تو صحبت کردم؟ کشش دو قطب متضاد؟ زندگی مجموعه‌ای است از پسروی‌ها و پیشروی‌ها. تو می خواهی کاری را انجام بدهی، اما به زور مجبور می شوی که کار دیگری انجام دهی. آسیب می خوری در حالی که می دانی نمی بایست آسیب می خوردی. به انجام اعمالی معین در راستای کسب منفعت شخصی خودت مبادرت می ورزی، حتی زمانهایی که می دانی نباید به فکر نفع شخصیت باشی. کشش دو قطب متضاد مانند کش آمدن کشی لاستیکی است و اکثر ما در فضای میانی آن کش منزل کرده ایم. من میگویم این موضوع به مسابقه طناب کشی شباهت دارد. او میخندد. مسابقه طناب کشی؟ بله، تو توانستی زندگی را این گونه توصیف کنی. من سوال میکنم و اما کدام طرف برنده میشود؟ کدام طرف برنده میشود؟ موری با دندانهایی کج و معوج و با چشمانی در محاصره انبوه چین و چروک ها به روی من لبخند می زند. عشق برنده می شود. عشق همیشه برنده است. حضور و غیاب. چند هفته بعد با هواپیما به طرف لندن پرواز کردم. میبایست گزارشی از ویمبلدون، مهمترین رقابت‌های جهانی تنیس، تهیه می‌کردم. یکی از نادرترین حوادثی بود که میتوانست برای من اتفاق بیفتد. رفتن به جایی که مردم به هیچ وجه بی‌حرمتی نمی‌کنند، هو نمی‌کشند و در پارکینگ‌ها هم الکل نمی‌نوشند. هوای انگلستان گرم و ابری بود. هر روز صبح از خیابان‌های نزدیک به زمین تنیس که دو طرف آنها درخت کاری شده بود می‌گذشتم. از کنار جوانهایی که پشت سر هم صف کشیده بودند تا بلیط‌های باقی مانده را خریداری کنند. از کنار فروشندگان خامه و توت فرنگی. بیرون ورزشگاه دکه روزنامه فروشی قرار داشت که نیم دوجین روزنامه‌های مصور و تمام رنگی در قطعه‌های کوچک می‌فروخت که شامل عکس‌های زنان بالاتنه اوریان، عکس‌های دنباله‌دار و هیجان انگیز خاندان سلطنتی که توسط عکاسان سرخانه در فرصت‌های جالب توجه از آنها گرفته می‌شد. طالع‌بینی، انواع ورزش‌ها، رقابت‌های بلیت بخت آزمایی و کمی هم اخبار درست و حسابی می‌شد.
مهمترین عناوین خبری روز روی تخت سیاه کوچکی که بالای آخرین ردیف روزنامه ها قرار داشت نوشته می شدند. عناوینی همچون دایانا در تعارض با چارلز و غیره. مردم اینطور روزنامه ها را روی دست می برند و اراجیفشان را تند تند می خوانند. من نیز در سفرهای قبلیم به انگلیس همین کار را انجام داده بودم. اما در اولین پروازم پس از ملاقات با موری هرگاه به مطلبی احمقانه یا بدون فکر نوشته شده برمیخوردم به دلایلی گوناگون به یاد موری میافتادم. او را در ذهن خود مجسم می کردم، در خانه‌اش، در کنار درخت افرای ژاپنی، روی کف چوبی اتاق، چوب با دوام درختان برگ ریز جنگلی و در حال شمارش نفسهایش. با تقلای زیاد سعی می کردم هر لحظه‌ام را مانند لحظات پر از عشق او سپری کنم. اوقات زیادی را صرف موضوعاتی کرده بودم که به هیچ وجه برای خود شخص من سودی نداشتند. ستارگان سینما، مانکن‌های گران قیمت، آخرین اخبار مربوط به شاهزاده دای یا مادونا یا جان اف کندی پسر. به طرز غریب و ناشناخته‌ای به چگونگی گذران وقت توسط موری رشک بردم. و این در حالی بود که به خاطر اندوخته زمانی رو به کاهش موری بسیار شاکی و غمگین بودم. چرا ما با وجود پرداختن به این همه مشغولیات جانبی به غیر از کار اصلی خود بی انرژی و بی روحیه شده ایم؟ به خانه‌ام برگشتم. دادگاه او جی سیمپسون حسابی سر و صدا کرده بود. خیلی ها کل وقت نهار خود را به تماشای آن اختصاص می دادند. بقیه‌اش را هم ضبط می کردند تا شب بیشتر بتوانند آن را نگاه کنند. آنها او جی سیمپسون را نمی شناختند. آنها هیچ کس دیگر را که درگیر این قضیه بودند نیز نمی شناختند. اما با این وجود معتادوار روزها و هفته‌های زیادی از زندگی خودشان را با پیگیری ماجراهای زندگی شخصی دیگر تلف می کردند. به یاد جملاتی افتادم که موری در طی دیدارمان به من گفت. فرهنگ و سنت حاکم بر ما این دید را به مردم القا نمی کند که احساس خوبی نسبت به خودشان داشته باشند و تو باید خیلی قوی باشی که بتوانی بگویی اگر سنت برایت کاربرد ندارد ولش کن. موری با عمل راستین خود به این جملات فرهنگ و سنت خود را بست داده بود، خیلی خیلی پیش از این که بیمار شود. گروه‌های مباحثه، پیاده روی، دوستان، رقص با موزیک‌های دلخواه در کلیسای میدان هاروارد. او پروژه‌ای به نام گرین هاوس را آغاز کرده بود که در راستای رشد سلامت ذهنی افراد بی‌بضاعت فعالیت می‌کرد. او برای یافتن ایده‌های نو برای کلاس‌های خیش کتاب خواند، همکارانش را ملاقات کرد، رابطه‌اش را با شاگردان قدیمی ادامه داد و با دوستانی در نقاط دوردست نامه‌نگاری کرد. زمان بیشتری را به غذا خوردن و مشاهده طبیعت اختصاص داد و وقتش را مقابل تلویزیون با برنامه‌های سرگرم کننده، برنامه‌های منظم و یک نواختی که اکثر آنها کمدی بودند و ممکن است اشکال آنها با هم متفاوت باشند ولی از نظر محتوا یکی هستند، و یا فیلم‌های اکران شده هفتگی در سینماها هدر نداد. او تاری حمایتی شامل فعالیت‌های انسانی به دور خود تنیده بود: گفتگو، تداوم ارتباط، عشق و محبت. این مسائل زندگیش را لبریز کرده بودند، درست مانند سوپی که از قابلمه سر می رود. البته که من نیز فرهنگ و سنت خاص خود را بست داده بودم. کار. من 4 یا 5 شغل رسانه‌ای در کشور انگلستان داشتم که می‌خواستم در آن واحد به همه آنها برسم، درست مانند دلغکی که سعی دارد هیچ کدام از توپ‌های پرتابی خود را از دست ندهد. 8 ساعت در روز پشت کامپیوتر کار می‌کردم. در راه بازگشت به آمریکا به نوشته‌هایم بال و پر می‌دادم. مجری برنامه‌های تلویزیونی شدم و با گروهی خبره به همه جای لندن مسافرت کردم. تلفنی به گزارش‌های رادیویی پیوستم تا جواب سوالات مردم را بدهم، صبح و شب.
تا اینجای داستان کاروبارم غیر طبیعی و نگران کننده نبود. اما با گذشت سالها گویی کار شریک و همدم من شده بود و تمام جنبه‌های دیگر زندگیم را در کنار آن قرار داده بودم. در شهر ویمبلدون غذایم را در اتاق کار کوچکم که توسط پاراوانی چوبی از بقیه قسمت‌های اتاق جدا شده بود می‌خوردم. این کار را امری کاملاً طبیعی می‌پنداشتم. در روزی به شدت دیوانه کننده که جمعیت انبوه و فشرده گزارشگران سعی در تعقیب آندره آقاسی و دسترسی به او و دوست دختر معروفش بروک شیتز داشتند، توسط عکاسی انگلیسی الاصل کله پا شدم. او به زور دهانش را باز کرد تا بگوید متاسفم، با صدایی که از ته چاه می آمد و تازه قبل از این که به من تنه بزند و راهش را بکشد و برود، تسمه های لنز های بزرگ دوربینش را دور گردنش محکم کرد. به نکته دیگری که موری به من گفته بود فکر کردم. خیلی ها با زندگی عاری از مفهوم به این طرف و آن طرف می روند. انگار در عالم بین خواب و بیداری سیر می کنند. حتی زمانهایی که به زعم خود مشغول انجام کارهای مهمی هستند. این به آن دلیل است که آنها راهشان را اشتباه انتخاب کردند. آنچه که می تواند به زندگی تو معنی و مفهوم بدهد، وقف خودت در راه دوست داشتن و عشق به دیگران است. وقف خودت به جمعیت اطرافت و وقف خودت به خلق پدیده هایی که به تو انگیزه و مفهوم بدهد. فهمیدم که حق با موری بوده. البته نه به این معنی که من در این رابطه کاری انجام داده باشم. پس از پایان مسابقات قهرمانی و نوشیدن فنجان‌های متعدد قهوه، کامپیوترم را خاموش کردم. اتاقکم را مرتب کردم و به آپارتمان برگشتم تا وسایلم را جمع کنم. دیر وقت بود. تلویزیون چیزی نداشت جز برفک و تصاویر ناواضح. با هواپیما به دیترویت برگشتم. اواخر بعد از ظهر بود که آنجا رسیدم. خودم را تا خانه کشاندم و در دم خوابیدم. با شنیدن خبری تکان دهنده از خواب پریدم. اعضای اتحادیه‌های روزنامه‌ای که من برایش کار می‌کردم اعتصاب کرده بودند. محل کارم تعطیل شده بود و در مقابل در ورودی آن اعتصابگرانی ایستاده بودند که از ورود سایرین به داخل ساختمان جلوگیری می‌کردند. عده‌ای هم با دادن شعارهای پیاپی طول و عرض خیابان را متر می‌کردند. تظاهرات و راهپیمایی. از آنجایی که من هم جزء یکی از اعضای اتحادیه به شمار می‌رفتم، هیچ گونه حق انتخابی نداشتم. به یک باره برای اولین بار در عمرم از کار بیکار و بی پول شده و در جبهه مخالف کارفرمایان خود قرار گرفته بودم. رهبران اتحادیه به منزل من تلفن کردند و مرا از هر گونه تماس با ناشران قبلی خود برحذر داشتند، با کسانی که اکثر آنها دوستانم بودند و گفتند که اگر آنها سعی در برقراری ارتباط تلفنی جهت دفاع از شرایط خود داشتند، تلفن را قطع کنم. سران اتحادیه مانند سربازان جنگی با صدای بلند هم قسم شده بودند: آنقدر می جنگیم تا پیروز شویم. افسرده و پریشان شدم، مات و مبهوت. گرچه کار رادیو و تلویزیون زمینه‌های کاری به درد بخوری برای من بودند، اما روزنامه نفس من بود، همانند غواصی که از طریق ریسمانی بلند اکسیژن دریافت می کند. هر روز صبح وقتی که می دیدم یکی از مقاله های من در روزنامه چاپ شده، می فهمیدم که هنوز به نوعی زنده هستم. اما دیگر همه چیز تمام شده بود. اعتصاب کماکان ادامه داشت. روز اول، روز دوم، روز سوم. تلفن‌های نگران کننده و شایعاتی را می شنیدم که خبر از تداوم اعتصاب در چند ماه آینده می داد. همه چیز واژگون شده بود. هر شب حوادثی ورزشی اتفاق می افتاد که من می توانستم آنها را گزارش کنم، اما به جای این کار در خانه می ماندم و آنها را روی صفحه تلویزیون تماشا می کردم.
این عادت را در خودم پرورانده بودم که بالاخره خوانندگان روزنامه هر یک به نوعی محتاج مقاله های من هستند. اما از این که همه چیز خیلی راحت بدون حضور من به حیات خود ادامه میداد، سخت در عجب بودم. یک هفته گذشت. عاقبت گوشی تلفن را برداشتم و شماره منزل موری را گرفتم. کنی او را کنار تلفن آورد. موری جمله‌ای گفت که بیشتر خبری بود تا پرسشی. میخوای بیای من را ببینی؟ خب بله، اما میتوانم؟ سه‌شنبه چطور است؟ من گفتم سه‌شنبه خوب است. سه‌شنبه عالی است. سال دوم دانشگاه. با موری 2 واحد بیشتر برداشتم. گاهی با هم بحث خارج از کلاس داریم. من این کار را پیش از این هرگز با شخص مسنی به غیر از افراد فامیل انجام ندادم. اما در حال حاضر از انجام این کار آسوده خاطرم. به نظرم می رسید موری هم از این وقت گذاشتنها آسوده خاطر باشد. زمانی که داخل اتاق کارش می شوم، شاداب و بشاش می پرسد: امروز کجا هم دیگر را ببینیم؟ فصل بهار، زیر درختی خارج از ساختمان جامعه شناسی. فصل زمستان، کنار میز کار موری، من با لباس گرم کن ورزشی خاکستری و کفش‌های کتانی آدیداس. موری با شلوار مخمل و کفش‌های راکپورت. هر دفعه که می‌خواهیم با هم دیگر صحبت کنیم، او به حرف‌های بی ربط پایان ناپذیر من گوش می‌دهد. سپس سعی می‌کند چند تا درس زندگی به من بدهد. موری این آگاهی را به من می‌دهد که پول مهمترین پدیده زندگی نیست، برخلاف نقطه نظر کلی افراد دانشکده. موری به من میگوید که ضروری است انسانی به تمام معنا باشم. او در مورد بیگانگی و انزجار خاص دوران جوانی صحبت می کند و ضرورت ارتباط و وابستگی با جامعه اطرافم. بعضی از حرفهایش را می فهمم، بعضی هایش را نه. در هر حال فرقی به حال من نمی کند. این بحث ها فقط بهانه است برای گفتگو با او. گفتگوهای پدرانه‌ای که با پدر خودم نمی توانم داشته باشم. پدری که آرزویش این بود که من وکیل شوم. موری از وکیل جماعت بیزار است. او می پرسد: بعد از این که از دانشگاه فارغ التحصیل شدی می خواهی چه کار کنی؟ من می گویم می خواهم نوازنده شوم، نوازنده پیانو. او می گوید چه عالی، اما این یعنی یک زندگی سخت. بله، پر از کلاهبردار و شارلاتان. بله، از این مسائل خبر دارم. او میگوید با این وجود اگر این واقعا رویای تو باشد، تو کاری خواهی کرد که رویایت به وقوع بپیوندد. میخواهم او را در آغوش بگیرم تا از این حرفی که زده تشکر کرده باشم. اما آنقدرها راحت و رها نیستم. در عوض فقط سرم را تکان میدهم. او میگوید شرط میبندم که تو با یک عالمه شور و حال پیانو بنوازی. میخندم. شور و حال؟ با خنده‌اش جواب خنده‌ام را میدهد. شور و حال؟ موضوع چیست؟ مگر دیگر این اصطلاح را به کار نمیبرند؟ اولین سه‌شنبه. موضوع مورد بحث: جهان. کنی در را به رویم گشود و مرا به داخل راهنمایی کرد. موری در صندلی چرخدار خود کنار میز آشپزخانه نشسته بود. او پیراهن نخی گشاد و شلوار گرم کن ورزشی سیاه رنگ گشادتری به تن داشت. لباسها برای موری گشاد بودند، زیرا پاهای لاغر و بیجان او از اندازه معمولی لباسهایش نیز کوچکتر شده بودند.
می توانستی 2 دستت را جداگانه دور هر کدام از رانهای او حلقه و نوک انگشتانت را لمس کنی. اگر او قادر به ایستادن می شد، قدش بیشتر از 5 فوت نبود و احتمالاً شلوار جین شماره 6 متناسب اندام او بود. پاکت خرید قهوه‌ای رنگی را بالا گرفتم و با صدای بلند گفتم: برایت یک چیزهایی آوردم. سر راهم از فرودگاه تا خانه موری مقابل در فروشگاهی نزدیک توقف کرده و چند تکه بوقلمون، سالاد سیب زمینی، سالاد ماکارونی و چند قطعه نان حلقه حلقه شده خریده بودم. می‌دانستم که خوراکی به مقدار فراوان در خانه بوده، اما می‌خواستم من هم در چیزی سهیم باشم. من بسیار ناتوانتر از این بودم که به طریقی دیگر به موری کمک کنم. اشتهای سیری ناپذیر و وافر موری به غذا خوردن را به خاطر آوردم. موری با صدای آهنگین خود ندا در داد: آه، چقدر غذا! خب، حالا تو باید همه آنها را همراه با من بخوری. ما دور میز آشپزخانه نشستیم، میزی در محاصره صندلی‌های حصیری، و این بار بی هیچ نیازی برای رنگ و لعاب دادن به 16 سال اتفاق، یک راست روی آبهای آشنای خود موج سواری کردیم، به یاد ایام قدیم، به یاد گفتگوهای گذشته در دانشگاه. موری از من سوال می کرد، به پاسخهای من گوش فرا می داد. گاهی هم مانند سرآشپزها می ایستاد و ذره ذره مطلبی را که من فراموش کرده یا درک نکرده بودم به بحث اضافه می کرد. از من در مورد اعتصاب روزنامه سوال کرد و مطابق معمول همیشگیش قادر به درک این موضوع نشد که چرا دو طرف دعوا خیلی راحت با همدیگر ارتباط برقرار نمی کنند که مشکلاتشان را حل کنند. به او گفتم همه که به اندازه او عاقل و باهوش نیستند. او مجبور می شد هر چند وقت یک بار صحبتش را قطع کند تا به دستشویی برود. دستشویی رفتن موری شامل یک سری مراحل مختلف وقتگیر بود. هل دادن صندلی چرخدار او به طرف توالت توسط کنی، بلند کردن او از صندلی توسط کنی و نگه داشتن او به هنگام ادرار در لگن توالت باز هم توسط کنی. هر بار که موری از دستشویی برمیگشت خسته تر از دفعه پیش به نظر می رسید. موری گفت: یادت هست به تد کاپل گفتم که به زودی زود یک نفر باید ما تحتم را بشوید؟ خندیدم. چنان لحظه‌ای فراموش شدنی نیست. خب، من فکر می کنم که آن روز نزدیک است. همان چیزی که فکر من را به خودش مشغول کرده. چرا؟ چون آن کار بیشترین درجه و حد اعلای وابستگی است. یک نفر ما تحت تو را بشوید. اما من دارم روی این قضیه کار می کنم که بپذیرمش. دارم سعی می کنم که از مراحل مختلف این کار لذت ببرم. لذت ببری؟ بله، پس از این همه سال بالاخره دارم دوباره بچه می شوم. خب، تنها راهی است که می شود به این قضیه نگاه کرد. آره، من حالا مجبورم به زندگی اینطور منحصر به فرد گونه نگاه کنم. بیا با مشکل روبرو بشویم. من نمیتوانم خرید بروم. نمیتوانم از حساب بانکیم پول برداشت کنم. نمیتوانم آشغالهایم را دور بیاندازم. اما میتوانم اینجا بشینم و همراه با باقی مانده زمان هر لحظه تنگ تر شوندم به آنچه که فکر میکنم در زندگی مهم است نگاه کنم. هم وقت انجام این کار را دارم و هم دلیل و انگیزش را. مردد و زنین به او گفتم: بنابراین من حدس میزنم کلید یافتن معنای زندگی آشغال دور نریختن باشد. موری خندید و این کار او باعث شد خیالم راحت شود. شادمان نفس راحتی کشیدم. وقتی کنی داشت ظرفهای غذا را جمع می کرد و می برد، چشمم به یک سری روزنامه افتاد که کاملا معلوم بود پیش از آمدن من خوانده شده بودند. پرسیدم: تو برای پیگیری اخبار جدید وقت می‌گذاری؟ موری گفت: بله، به نظرت عجیب و غریب است؟
فکر می‌کنی حالا که رو به موتم نباید از آنچه که دارد در دنیا اتفاق می‌افتد آگاه باشم؟ شاید. موری آهی کشید و گفت شاید حق با تو باشد. شاید نباید برایم مهم باشد. بالاخره من نیستم که ببینم عاقبت و نتیجه این همه اخبار چه می شود. اما انگار حالا که خودم هم دارم درد می کشم و رنج می برم، احساس می کنم بیش از پیش به مردمی نزدیک شدم که آنها هم درد می کشند و رنج می برند. توضیح این مطلب خیلی سخت است میچ. چند شب پیش تلویزیون بوسنیایی‌هایی را نشان می‌داد که در خیابان‌ها می‌دویدند، به آنها شلیک می‌شد، کشته می‌شدند، قربانی‌های بیگناه. با دیدن آن تصاویر در جا اشکم درآمد. درد و رنج و بدبختی آنها را حس کردم. انگار مال خودم بود. من هیچ کدام از آنها را نمی‌شناسم. اما چگونه بگویم من تقریباً یک جورهایی به طرف آنها کشیده می شوم. اشک در چشمان موری جمع شده بود. من سعی کردم موضوع بحث را عوض کنم، اما او صورتش را چندین بار با دستش لمس کرد و با اشاره دست خیش آن فکر را از ذهنم دور کرد. او گفت من دیگر اکثر اوقات گریه می کنم. اصلاً فکرش را نکن. مهم نیست. با خودم اندیشیدم شگفتا، چه تحسین برانگیز و باور نکردنی است. من خبرنگار بودم. من سرگذشت آدمها را در محل مرگشان گزارش کردم. من با خانواده‌های عزادار آنها مصاحبه و حتی در مراسم خاکسپاریشان شرکت کردم. من هرگز گریه نکردم. آن وقت موری برای آن طرف کره زمینی ها داشت اشک غم می‌ریخت. در شگفت بودم که آیا این همان چیزی است که در پایان اتفاق خواهد افتاد؟ شاید مرگ بزرگترین متعادل کننده و همسان کننده باشد. همان پدیده‌ای که در نهایت افراد غریبه و بیگانه از هم را وادار می کند که قطره اشکی برای همدیگر بریزند. موری با صورتی مدفون زیر دستمال کاغذی با صدای بلند گریست. این مسئله که برایت حل است، نه؟ گریه مرد. به سرعت پاسخ دادم معلوم است که حل است. موری لبخند زد. آه میچ، قصد دارم تو را راحت و رها کنم. بالاخره روزی به تو نشان می دهم گریه کردن خوب است. من گفتم بله حتما. او گفت بله حتما. هر دو با هم خندیدیم، زیرا او 20 سال پیش هم عادت داشت همین حرفها را بزند و عمدتاً نیز روزهای سه‌شنبه. در واقع سه‌شنبه ها همیشه روز با هم بودن ما بود. اکثر واحدهایی که با موری برداشته بودم روزهای سه‌شنبه بود. اصلاً ساعات کاری او سه‌شنبه ها بود. حتی زمانهایی که روی پایان نامه‌ام کار می کردم که کاملا شامل نظرات و عقاید موری می شد، درست از لحظه شروع آشناییم با او هم روزهای سه‌شنبه بود که در کنار یکدیگر می نشستیم. حالا یا پشت میز کار او یا در کافتریا و یا روی پله‌های سالن پیرلمان و مطالب را بررسی و تنظیم می کردیم. بنابراین انگار این یک فرصت دوباره بود که ما با هم دیگر به سه‌شنبه ها برگردیم. سه‌شنبه ها در خانه موری، خانه‌ای که مقابل در ورودیش درخت افرایی ژاپنی از خاک سر درآورده بود. وقتی خودم را برای رفتن آماده می کردم این موضوع را به موری یادآوری کردم. او گفت ما سه‌شنبه‌ای ها هستیم. من تکرار کردم سه‌شنبه‌ای ها. موری لبخند زد. میچ، تو در مورد توجه من به آدم‌هایی که حتی آنها را نمی‌شناسم سوال کردی، اما من می‌توانم بزرگترین دستاورد بیماریم را به تو بگویم. دستاوردی که دارم آن را یاد می‌گیرم. آن چیست؟ مهمترین چیز در زندگی این است که یاد بگیریم 1. چگونه امواج عشق را بیرون بفرستیم و 2. چگونه امواج عشق را پذیرا باشیم. موری زمزمه‌وار تکرار کرد
پذیرای امواج عشق باشیم. ما فکر می‌کنیم استحقاق و ظرفیت عشق را نداریم. فکر می‌کنیم اگر اجازه دهیم عشق در ما نفوذ کند خیلی حساس و مهربان خواهیم شد. اما خردمندی به نام لوین چه خوب این مطلب را گفته که عشق تنها عمل عقلانی یا منطقی است. موری با دقت جمله لوین را تکرار کرد. روی هر کلمه مکث می‌کرد تا تأثیر خود را بگذارد. عشق تنها عمل عقلانی است. سرم را به نشانه فهم مطلب تکان دادم، مثل شاگرد خوبها، و موری بیرمق بازدمی را پس فرستاد. بالای سر او خم شدم تا در آغوشش بگیرم و سپس هرچند واقعاً عادت همیشگیم نبود گونه‌اش را بوسیدم. دستان بیتوان موری را روی بازوها و سایش تحریش زبر او را روی صورتم احساس کردم. او زیر لب گفت: پس سه‌شنبه دیگر برمیگردی؟ او وارد کلاس می شود. می نشیند. به هیچ وجه حرفی نمی زند. او ما را نگاه می کند و ما او را. ابتدا صدای خنده‌هایی از گوشه و کنار کلاس به گوش می رسد. اما موری با بی‌تفاوتی فقط شانه‌هایش را بالا می اندازد. در نهایت سکوتی عمیق همه جا را فرا می گیرد و ما تازه متوجه ضعیف‌ترین صداها می شویم. وزوز لاینقطع شوفاژ گوشه کلاس و تنفس صدادار بینی یکی از دانشجوهای چاق. چند نفری از ما معترض می شوند و دادشان در می آید. پس چه وقت می خواهد حرف بزند؟ معذب می شویم، شرم زده در خود می لولیم و به ساعتهایمان نگاه می کنیم. چند نفر از دانشجویان به بیرون از پنجره نگاه می کنند تا برتر از همه این مسائل باشند. این سکوت دقیقاً 15 دقیقه زمان می برد و بالاخره موری با زمزمه زیر لبی خود سکوت را می شکند و می گوید: اینجا دارد چه اتفاقی می افتد؟ آرام آرام بحث داغ می شود. همان چیزی که موری از شروع کلاس می خواست، بحث در مورد اثرات سکوت بر روابط بشری. چرا سکوت ما را شرم زده می کند؟ در سر و صدا و شلوغی چه آسایشی نهفته است. سکوت به هیچ وجه مرا اذیت نمی کند. با وجود تمام سر و صداهایی که با دوستانم راه می اندازم، هنوز آنقدرها راحت و رها نیستم که در مورد احساساتم در مقابل دیگران صحبت کنم، به خصوص در مقابل همکلاسی هایم. اگر که کلاس می طلبید می توانستم ساعتها در سکوت بنشینم. هنگام خروج از کلاس موری جلوی من را می گیرد و متذکر می شود: امروز زیاد حرف نزدی. نمیدانم، حرفی نداشتم که اضافه کنم. من فکر می کنم که تو یک عالمه حرف داری که اضافه کنی. میچ، تو در حقیقت مرا به یاد کسی می اندازی که با او آشنا بودم. او هم دوست داشت مسائل را در درون خیش نگه دارد، البته وقتی که جوانتر بود. واقعاً؟ چه کسی؟ خودم. دومین سه‌شنبه. موضوع مورد بحث: دلسوزی به حال خود. سه‌شنبه بعد نزد موری برگشتم و همچنین چندین سه‌شنبه دیگر. بیشتر از حد تصور بی‌صبرانه در انتظار دیدار موری بودم. ناگفته نماند که 700 مایل را هم پرواز می کردم تا در کنار موری رو به موت بنشینم. ساعاتی که نزد موری بودم احساس می کردم وارد تونل زمان شدم و در گذشته و آینده در دنیایی دیگر سیر می کردم. گویی خود را بهتر دوست داشتم. دیگر به هنگام طی مسافت کوتاه میان فرودگاه تا منزل موری
با اتومبیل تلفن همراه کرایه نکردم. با تقلید از موری به خود گفتم بگذار منتظر بمانند. اوضاع دفتر روزنامه در دیترویت به هیچ وجه بهتر که نشده بود، در واقع به طرز وحشتناکی وخیم‌تر هم شده بود. تنش و ناسازگاری شدید و توهین‌آمیزی میان اعتصابگران و کارمندهای جایگزین ایجاد شده بود. مردم دستگیر می شدند، ضرب و شتم می شدند. در خیابان روبروی اتومبیل‌های مخصوص حمل و تحویل دستگیر شدگان قرار می گرفتند. با این اوصاف احساس می کردم که مرتباً به دیدار مردی می شتابم که با عادات دیر آشنای من کاملاً در تضاد بود. مردی ابرمهربان و دیدارهایی در راستای پالایش مهر بشری. ما در مورد زندگی صحبت می کردیم، در مورد عشق، در مورد هر موضوعی که موری عاشقش بود، شفقت، همدردی، مهر و این که چرا جامعه ما از این نظرها کم دارد. قبل از سومین دیدار خود با موری مقابل فروشگاهی به نام بردن سرکوس توقف کردم. از آنجایی که پاکت‌های خرید مخصوص آن فروشگاه را در منزل موری دیده بودم، فکر کردم که او باید غذاهای این فروشگاه را دوست داشته باشد و پاکت‌های خرید را پر کردم از ظرف‌های پلاستیکی حاوی غذاهای تازه و قابل حمل و صرف در بیرون از فروشگاه. غذاهایی همچون سوپ رشته فرنگی با سبزیجات، سوپ هویج و کلوچه. وقتی داخل اتاق مطالعه موری شدم، پاکت‌ها را بالا گرفتم. مثل دزدی که تازه بانکی را زده باشد، هیجان زده فریاد کشیدم: خوراکی فروش! موری لبخند زد و چشمانش از فرط تعجب درشت شده بودند. در این اثنا من به دنبال یافتن علایم پیشرفته بیماری بودم. انگشتان او به قدر کافی خوب کار می کردند. هنوز می توانست با قلم بنویسد و یا عینکش را بالا نگه دارد. اما قادر نبود دستانش را بیشتر از حد سینه بالا بیاورد. اوقاتی که او در آشپزخانه یا اتاق نشیمن صرف می کرد همچنان رو به کاهش بود. بیشتر در اتاق مطالعه‌اش می‌ماند. موری در آنجا یک صندلی راحتی بزرگ داشت با تمام امکانات و تسهیلات. آن صندلی طوری بود که می‌توانست به راحتی روی آن به پشت بخوابد و یا بنشیند. تسهیلاتی همچون چند بالش و پتو، تکه‌های کوچک اسفنج‌های پلاستیکی به منظور عامل نگهدارنده‌ای برای اندام‌های پایینی و پاهای لاغر و بیجان او. موری زنگوله‌ای در کنار خود گذاشته بود تا وقتی سرش احتیاج به تنظیم داشت یا مجبور بود به قول خودش برود روی صندلی لگن‌دار، آن را به صدا در بیاورد. با به صدا در آمدن زنگوله، کنی، تونی، برتا و یا امی، گروهان کم تعداد پرستاران خانگی موری وارد اتاق مطالعه می شدند. عمل برداشتن زنگوله همیشه برای موری آسان نبود و از زمانهایی که نمی توانست آن را به صدا در بیاورد کم حوصله و عصبی می شد. از موری پرسیدم که آیا او دلش به حال خودش می سوزد؟ موری گفت: بعضی وقتها صبحها عزا می گیرم. اندامم را لمس می کنم، انگشتانم را حرکت می دهم، دستانم را، هر جایی را که هنوز می توانم حرکت بدهم. آن وقت عزای آن چیزهایی را می گیرم که از دست دادم. برای این نوع مرگ آرام و تدریجی خودم ماتم می گیرم. اگرچه به این حالت خاتمه می دهم. ناگهانی اگر احتیاج به گریه داشته باشم مفصل اشک می ریزم. اما بعد از آن به همه خوبی هایی که هنوز در زندگی از آن من هستند متمرکز می شوم. به مردمی که به دیدارم می آیند، خبرهایی که می خواهم بشنوم و تو اگر که سه‌شنبه باشد. آخر ما سه‌شنبه‌ای ها هستیم. لبخند زدم. سه‌شنبه‌ای ها. میچ، من به خودم اجازه نمی دهم که دیگر بیشتر از این به حال خودم دلسوزی کنم.
چندین قطره اشک صبحگاهی، همش همین. به مردمی که می شناختم فکر کردم. آدم‌هایی که اکثر ساعات بیداریشان را صرف دلسوزی به حال خودشان می کردند. چقدر سودمند می شد اگر که همه حد و حدودی روزانه برای مقوله دلسوزی به حال خیشتن می گذاشتیم. لحظاتی اشکبار، سپس پیش به سوی بقیه روز. اگر موری توانسته چنین کاری را انجام بدهد، با توجه به این بیماری فراوحشتناکی که دارد. موری گفت: این بیماری فراوحشتناک می شود فقط در صورتی که تو آن را این چنین ببینی. بله، دیدن اندامی که آرام آرام خشک و پلاسیده می شود، نیست و نابود می شود، فراوحشتناک است. اما در عین حال شگفت‌انگیز هم هست، چون من همه وقت در حال خداحافظی کردن هستم. موری لبخند زد. همه اینقدر خوششانس نیستند. من به دقت موری را در صندلی‌اش برانداز کردم. موری ناتوان از ایستادن، موری ناتوان از نظافت، موری ناتوان از پوشیدن شلوار، موری خوششانس؟ آیا او واقعاً گفت خوششانس؟ هنگام تنفس که موری باید به دستشویی می رفت، روزنامه بوستون که نزدیک صندلی موری گذاشته شده بود را برداشتم و سرسری نگاهی به آن انداختم. خبری در مورد شهری کوچک پر از کلبه‌های چوبی و دارای صنعت چوب چاپ شده بود. 2 دختر نوجوان، پیرمردی 73 ساله که تازه با آنها دوست شده بود را پس از شکنجه به قتل رسانده بودند. سپس در خانه کاراوانی او مهمانی ترتیب داده و جسد پیرمرد را به معرض نمایش گذاشته بودند. و خبر دیگری در مورد دادگاه قریب الوقوع مردی غیر همجنس باز که مردی همجنس باز را به قتل رسانده بود، فقط به این دلیل که مرد همجنس باز در گفتگوی تلویزیونی اظهار کرده بود با او روابط عاشقانه داشته. روزنامه را کنار گذاشتم. موری لبخند زنان مطابق معمول همیشه‌اش روی صندلی چرخدارش به اتاق مطالعه برگردانده شد. کنی می‌خواست او را از صندلی چرخدار بلند کند تا روی صندلی راحتیش بگذارد که من گفتم: می‌خواهی این کار را من انجام بدهم؟ لحظه‌ای سکوت برقرار شد. فقط لحظه‌ای. حتی مطمئن نیستم که چرا آن پیشنهاد را دادم. موری نگاهی به کنی انداخت و گفت: می توانی به او نشان بدهی که چگونه این کار را انجام بدهد؟ کنی گفت: البته. کارهایی را که کنی آموزش میداد انجام دادم. بالای سر موری خم شدم. ساعدهایم را زیر بغلهای او به هم قفل کردم و او را به طرف خود کشیدم و نگاه داشتم. انگار کنده بزرگی را از زمین برمی داشتم و سپس در حالی که کمرم را صاف می کردم او را هم با خود به طرف بالا کشیدم. معمولاً وقتی کسی را به طرف بالا می کشیم انتظار داریم او هم دستهای ما را محکم بچسبد. اما موری قادر به انجام این کار نبود. او ناتوان از هر گونه همراهی بود. حرکت آرام سر او را روی شانه هایم و بدن از وسط خم شده اش را در مقابل خود احساس می کردم. بدنی شل همچون قرص نانی نمناک و بزرگ. موری به آرامی ناله‌ای سر داد. آه! من گفتم: گرفتمت. انجام این عمل آنچنان برایم تکان دهنده بود که قادر به توصیف آن نیستم. فقط میتوانم بگویم که بذرهای مرگ را در درون جسم چروکیده و پژمرده موری احساس کردم و همچنان که او را روی صندلی راحتیش میگذاشتم و سرش را روی بالش ها تنظیم میکردم، به بیروح ترین و سردترین کشف و شهودهای خود دست یافتم. فرصت ما رو به پایان بود و من میبایست کاری انجام میدادم.
سومین سال دانشکده، سال 1987. دوره مد غیر قابل کنترل و مفرط فرهنگی دیسکو و فیلم‌های راکی. کلاس جامعه شناسی ما در دانشگاه براندیز کلاسی معمولی مثل همه کلاس‌ها نیست. موری آن را گروه گام به گام لقب داده. هر هفته درس‌هایی به ما داده می‌شود که در مورد آنها دانشجوها به بحث و تبادل نظر با همدیگر می‌پردازند. چگونگی واکنش در مقابل خشم، حسد، علاقه و توجه. ما موش‌های آزمایشگاهی انسانگونه هستیم. تقریباً همیشه گریه یکی از دانشجوها به بحث خاتمه می‌دهد. به قول خودم این عمل در مقوله اعمال لطیف حسی نوازشی همان مسائل احساساتی می‌گنجد. موری می‌گوید من باید فکرم بازتر و انعطاف پذیرتر از این حرف‌ها باشد. امروز موری برای ما تمرین جدیدی دارد. باید بایستیم، از روبروی همکلاسی‌هایمان دور شویم و فاصله بگیریم و خودمان را به سمت عقب پرت کنیم، با ایمان به این که دانشجوی دیگر به ما میرسد. اکثر ما با این تمرین مشکل داریم و فقط میتوانیم به اندازه چند اینچ به سمت عقب برویم. بالاخره هم متوقف میشویم و شرم زده میخندیم. اما یکی از دانشجوها، دختری با گیسوان تیره، آرام و لاغرندام که دقت کردم همیشه پلوورهای ملوانی بزرگ و سفید رنگ به تن دارد، دستهایش را به حالت ضرب در بالای سینه‌اش قرار می دهد. چشمانش را می بندد و کمرش را به پشت خم می کند. او از زیر کار در نمی رود و کاملا خود را رها می کند. درست مانند یکی از آگهی‌های تبلیغاتی در مورد چای لیپتون که مانکن تبلیغ پس از نوشیدن چای جانی دوباره یافته و داخل استخر شیرجه می زند. مطمئن هستم نزدیک بود محکم به زمین بخورد که بالاخره در آخرین لحظه سر به زنگاه یار تعیین شده او سر و شانه‌های آن دختر را محکم می‌گیرد و او را با قدرت هرچه تمامتر به سمت بالا می‌کشد. خیلی از دانشجوها هیجان زده فریاد می‌کشند وای، و برخی هم کف می‌زنند. بالاخره موری لبخند می‌زند و به آن دختر می‌گوید تو فهمیدی، چشمانت را بستی. تفاوت در همین بود. گاهی نمیتوانی آنچه را که میبینی باور کنی، اما باید آنچه را که احساس میکنی باور کنی. و اگر میخواهی اطرافیانت همیشه به تو اعتماد و اطمینان داشته باشند، باید تو هم به آنها اعتماد و اطمینان داشته باشی. حتی زمانهایی که در تاریکی و شرایط بد قرار داری. حتی وقتی که داری می‌افتی و سقوط می‌کنی. سومین سه‌شنبه. موضوع مورد بحث: افسوس‌ها و حسرت‌ها. سومین سه‌شنبه هم مطابق معمول با پاکت‌های خوراکی سر رسیدم. نوعی ماکارونی با ذرت، سالاد سیب زمینی، نوعی پای سیب و یک چیز دیگر. ضبط صوت سونی. به موری گفتم میخواهم حرفهایی را که با هم میزنیم فراموش نکنم. میخواهم صدای تو را داشته باشم تا بتوانم به آن گوش بدهم. بعد از این که من مردم؟ این حرف را نزن. موری خندید. میچ، مرگ من نزدیک است. خیلی هم زود، نه دیر. موری با دقت و تحسین دستگاه جدید را برانداز کرد و گفت چه بزرگه؟ حس کنجکاویم گل کرده بود. درست مثل خبرنگارهای حرفه‌ای ناگهان این فکر به ذهنم خطور کرد: بین دو نفری که تقریباً و نه کاملاً صمیمی با هم دوست هستند، ضبط صوت میتواند وسیله‌ای اضافی باشد. یک گوش مصنوعی. انگار در میان همه آدم‌هایی که در حسرت دیدار موری می‌سوختند، من بیش از همه می‌خواستم کمال استفاده را از سه‌شنبه‌ها ببرم.
همانطور که داشتم ضبط صوت را جمع می کردم گفتم گوش کن، اگر این وسیله تو را ناراحت می کند مجبور نیستیم از آن استفاده کنیم. موری من را از ادامه انجام آن کار باز داشت و نهی کنان انگشتش را تکان داد. سپس عینکش را روی بینیش لغزاند و اجازه داد چون عینکش زنجیر داشت که از گردنش آویزان شود. مستقیم به چشمان من خیره شد و گفت بگذار سر جایش. ضبط صوت را سر جای قبلیش قرار دادم. سپس با ملایمت ادامه داد میچ، تو متوجه نیستی. من میخواهم با تو در مورد زندگیم حرف بزنم. من میخواهم برایت حرف بزنم پیش از این که دیگر هیچ وقت نتوانم حرف بزنم. موری زیر لب زمزمه کرد من میخواهم یک نفر داستان مرا بشنود. تو حاضری؟ سرم را به نشانه رضایت تکان دادم. لحظه‌ای در سکوت مطلق نشستیم. موری گفت خب حالا ضبط روشن است؟ اکنون حقیقت این است که دستگاه ضبط صوت پدیده‌ای فرا نوستالژیک بود، یادآور خاطرات تلخ و شیرین گذشته. من داشتم موری را از دست می دادم. ما همه داشتیم موری را از دست می دادیم. خانواده، دوستان، دانشجویان سابق، هم قطاران، آشنایان گروه‌های مباحثات سیاسی که بسیار هم مورد علاقه موری بودند، هم پایان قدیمی رقص، همه و همه ما. و من بر این عقیده‌ام که نوار مثل عکس و فیلم تقلایی بیفایده است در جهت دستبرد زدن به چمدان مرگ و کش رفتن چیزی. اما مسئله دیگری هم داشت برایم روشن می شد. با مشاهده شجاعت، شوخ طبعی، صبوری، صداقت و برونگرایی و رهایی موری، و آن این بود که نگاه موری به زندگی بسیار بسیار متفاوت تر از هر کس دیگری بود که من تا آن موقع شناخته بودم. نگاهی سالمتر و برتر، نگاهی منطقی و عقلانی. و او فقط چند قدم با مرگ فاصله داشت. وقتی بی هیچ هراس و شرمی مستقیم در چشمان مرگ نگاه می کنی، افکار معنوی و پالایش شده شفافی به سراغت می آید. من آگاه بودم که موری می خواست شفافیت خود را سهیم بشود. به همین خاطر می خواستم تا هر وقتی که از دستم برمی آید آنها را به خاطر بسپارم. نخستین باری که موری را در برنامه نایت لاین دیدم شگفت زده شدم که وقتی موری در جا متوجه شده که مرگش خیلی زود فرا می رسد حسرت چه چیزهایی را خورده. غم دوستان از دست رفته؟ ای کاش طور دیگری رفتار می کرده؟ با خودخواهی تمام فکر کردم که اگر من در موقعیت او بودم آیا وجودم در اثر فکر و خیالهای غم‌انگیز در مورد تمام چیزهایی که از دست داده بودم از بین می رفت؟ آیا برای رازهای همیشه پنهان کرده در درونم افسوس می خوردم؟ وقتی این افکارم را به موری گفتم سرش را تکان داد. طبیعی است که آدم در وهله اول نگران این طور چیزها بشود. مگر نه؟ اگر امروز آخرین روز زندگی من روی کره زمین باشد چه خواهد شد؟ موری با دقت به من خیره شد. شاید او متوجه شک و تردید من در رابطه با انتخابهایم شده بود. ناگهان تصویری را در ذهن خودم دیدم. روزی از میز کارم به زمین می افتم. گزارشم نیمه کاره می ماند. همکارانم کاغذهای گزارشم را جمع می کنند و می برند. دکترها هم جسم مرا. موری گفت میچ. سرم را تکان دادم تا این فکر از سرم بپرد. هیچ حرفی نزدم، اما موری متوجه تشویش و دودلی من شده بود. او گفت میچ، فرهنگ و سنت تا وقتی که رو به موت نباشی تو را تشویق نمی کنند که در مورد این طور مسائل تأمل کنی. ما به شدت گرفتار منیت،
خودبینی و خودخواهی شده ایم. شغل، خانواده، پول کافی، وام، اتومبیل جدید، تعمیر شوفاژ خراب. ما درگیر تریلیون ها کار کوچولو شده ایم، فقط برای ادامه زندگی و رفتن به جلو. ما عادت نداریم لحظه‌ای بایستیم، پشت سرمان را نگاه کنیم، زندگی هایمان را ببینیم و به خودمان بگوییم همه چیز همین است. همه چیزی که من میخواهم همین است. آیا این وسط چیزی گم نشده؟ موری لحظه‌ای مکث کرد. تو به کسی نیاز داری که به این سمت هلت بدهد. خود به خود اتفاق نمی افتد. چیزی را که می گفت درک می کردم. همه ما در زندگی نیاز به مرشد و راهنما داریم و مرشد من روبرویم نشسته بود. حسابی تصمیم خودم را گرفتم. اگر قرار است دانشجو باشم، بهترین دانشجویی می شوم که از دستم برمی آید. آن روز در پرواز برگشت فهرستی جمع و جور روی کاغذ یادداشتی زرد رنگ نوشتم. عناوین موضوعات و سوالاتی که به نوعی گریبانگیر همه ماست. از خوشبختی و بچه‌دار شدن گرفته تا پیری و مرگ. درست است که میلیون‌ها کتاب در مورد خودیاری و در رابطه با سوالات من وجود دارد. درست است که هزاران کانال تلویزیونی در مورد این مسائل وجود دارد. درست است که جلسات مشاوره ساعتی $90 وجود دارد. کشور آمریکا در واقع تبدیل شده به بازار بزرگی، مثل بازارهای قدیمی مشرق زمین، پر از دکانهای کوچولوی خودیاری. اما هنوز که هنوز است، خیلی از سوالات بدون جواب صریح باقی ماندند. تو نمیدانی رعایت حال دیگران را بکنی یا رعایت حال خودت را و کودک درونت را. سنتی باشی یا روشنفکر. اگر که سنت دیگر برایت کاربرد ندارد، دنبال موفقیت بروی یا سادگونگی، نه بگویی یا بله. فقط همین را می دانستم. موری استاد قدیمی من در کار خودیاری نبود، اما روی ریل راه آهن ایستاده بود، به صدای سوت قطار مرگ گوش می کرد و از مسائل با اهمیت زندگی خبر داشت. من عاشق آن شفافیت و یک رنگی بودم. مطمئن بودم که هر روح پریشان و تحت شکنجه‌ای عاشق آن شفافیت بود. موری همیشه می گفت از من سوال کن. من نیز به همین خاطر فهرست زیر را تنظیم کردم. مرگ، ترس، پیری، حرص و طمع، ازدواج، خانواده، بخشش، زندگی پرمعنی. 4مین سه‌شنبه‌ای که به وست نیوتن برگشتم، این فهرست در کیفم بود. آخرین سه‌شنبه آگوست، روزی که کولر فرودگاه لوگان کار نمی کرد. مردم خودشان را باد می زدند و عرق پیشانیشان را با عصبانیت خشک می کردند. روزی که به نظرم هر کسی به خون یک نفر دیگر تشنه بود. این حالت از چهرهایشان خوانده می شد. سال آخر دانشگاه. واحد جامعه شناسی را زیاد برداشتم. چند تا واحد تا گرفتن مدرکم فاصله دارم. موری به من پیشنهاد می دهد روی پایان نامه‌ام طوری کار کنم که درجه ممتاز بگیرم. سوال می کنم من؟ آخر در مورد چه چیزی بنویسم؟ و او می گوید به چه چیزی علاقه داری؟ ما این موضوع را حسابی بالا پایین می کنیم تا اینکه بالاخره تصمیم خودمان را می گیریم. از بین این همه موضوع ورزش. پروژه 1 سالم شروع می شود. در مورد اینکه فوتبال آمریکا، همان بیسبال، چگونه به نوعی آیین و رسم و حتی نوعی مذهب تبدیل شد و اینکه چگونه افیونی برای عوام شد. به هیچ وجه فکر نمی کنم که این کار پیش درآمد شغل آینده‌ام باشد.
به چشم یک جلسه دیگر یک روز در هفته با موری به آن نگاه می کنم. با کمک موری تا فصل بهار رساله‌ای 112 صفحه‌ای تنظیم کردم که حسابی در مورد آن تحقیق شده. رساله‌ای به همراه ضمیمه و پاورقی که صفحات آن را مرتب و دسته‌بندی کردم. رساله‌ای که با جلد چرمی سیاه رنگی صحافی شده است. رساله را به موری نشان می دهم. مغرور مانند عضوی از اعضای باشگاه بیسبال نوجوانان که در لحظه هیجانی بازی مشغول دور زدن 4 گوشه اصلی زمین است تا به جایگاه اصلی برسد. موری می گوید تبریک می گویم. لبخند می زنم. همانطور که موری تند و تند رساله‌ام را ورق می زند، من به تمام اشیاء داخل کلاس نگاه می کنم. قفسه های کتاب، کف چوبی اتاق از نوع چوب با دوام درختان برگ ریز جنگلی، قالیچه‌ای که با دقت پهن شده، کاناپه. دارم با خودم به این فکر می کنم که تک تک جاهایی که در این اتاق می شود نشست، من نشستم. موری شگفت زده همچنان که عینکش را تنظیم می کند و رساله‌ام را می خواند می گوید با چنین کاری که تو ارائه داده ای ممکن است مجبور شویم باز هم تو را به اینجا برگردانیم برای فوق لیسانس. من می گویم آره درست است. ابتدا به ذهنم خطور می کند چه فکر خنده‌داری، اما لحظه‌ای بعد جذب ایده موری می شوم. فقط برای لحظه‌ای کوتاه. بخشی از وجودم وحشت زده از ترک دانشکده و بخشی دیگر نومیدانه در آرزوی ترک دانشکده. کشش 2 قطب متضاد. موری را می نگرم. همچنان در حال خواندن پایان نامه من است. نمیدانم دنیای بزرگ خارج از کلاس چه سرنوشتی را رقم خواهد زد. سمعی بصری قسمت 2. نایتلاین برنامه‌های دنباله‌داری در مورد موری ترتیب داده بود. بخشی از این امر مربوط می‌شد به استقبال بی‌نظیر مردم از اولین قسمت برنامه. بار دومی که فیلمبردارها و تهیه کننده ها وارد خانه موری شدند، در جا احساس کردند که به خانه خودشان قدم گذاشتند. رفتار کاپل نیز بار دوم بسیار دوستانه تر شده بود. نه خبری از غریبی کردن بود، نه پیش مصاحبه. محض دستگرمی و پیش درآمد، کاپل و موری برای همدیگر خاطراتی از کودکی‌های خود نقل کردند. از اینکه کاپل در کشور انگلستان بزرگ شده بود و موری نیز در برانکس. موری پیراهن آستین بلند آبی رنگی به تن داشت. او همیشه سرمایی بود، حتی وقتی درجه حرارت هوا 90 درجه بود. اما کاپل کتش را درآورد و مصاحبه را در حالی آغاز کرد که پیراهن و کراوات به تن داشت. گویی موری مطابق برنامه منظم و اصولمند ویژگی‌های شخصیتی کاپل را لایه لایه کنار می‌زد و هر لحظه یک لایه. وقتی که نوار ضبط مصاحبه شروع به چرخیدن کرد، کاپل گفت حالت خوب به نظر می‌رسد. موری گفت همه همین را به من میگویند. صدایت هم خیلی خوب است. همه همین را به من میگویند. پس چطور تا این حد مطمئن هستی که همه چیز سیر نزولی دارد؟ موری آهی کشید و با حسرت گفت هیچ کس نمیتواند این حالت مرا بفهمد مگر خودم. فقط من این موضوع را میدانم. که البته تا پایان مصاحبه منظور او تفهیم شد. موری دیگر نمیتوانست به راحتی دفعه پیش از دستهایش به هنگام حرف زدن استفاده کند. به هنگام تلفظ بعضی از حروف مشکل داشت. حرف لام انگار در گلویش گیر میکرد. تا چند ماه آینده او دیگر اصلاً نمیتوانست حرف بزند. موری به کاپل گفت حالا برایت میگویم که چرا احساساتم سیر نزولی دارند. وقتی که من در کنار دوستان و آشنایان هستم خیلی سرحالم. روابط دوستانه و عاشقانه
قوت قلب من هستند. اما روزهایی نیز در زندگیم وجود دارند که افسرده و پریشانم. بگذار سرت را کلاه نگذارم. من دارم میبینم که به تدریج توانایی‌های من از من فاصله میگیرند و دور میشوند. احساس عجیبی دارم. وحشت، ترس از این که وقتی نتوانم از دستهایم استفاده کنم چه خواهد شد؟ وقتی نتوانم حرف بزنم چه خواهد شد؟ وقتی نتوانم غذایم را ببلعم چه خواهد شد؟ البته به این یکی چندان اهمیت نمی دهم، چون بالاخره هر طور که باشد از طریق یک لوله هم که شده می توانند به من غذا برسانند. این یکی آنقدرها اهمیت ندارد. اما صدایم چه؟ دستهایم چه؟ آنها اعضای ضروری بدنم هستند. من از طریق صدایم صحبت می کنم. با دستانم ایما و اشاره می کنم. از این طریق می توانم با مردم ارتباط برقرار کنم. کاپل سوال کرد: وقتی که دیگر نتوانی با مردم حرف بزنی چگونه ارتباط برقرار خواهی کرد؟ موری با بی‌اعتنایی شانه‌هایش را بالا انداخت. شاید از آنها بخواهم سوالاتی از من بکنند که جوابشان فقط بله یا خیر باشد. با شنیدن چنین جواب ساده‌ای لبخندی به لب‌های کاپل نشست. جوابی روشن و صریح. کاپل در مورد سکوت و آرامش از موری سوالاتی پرسید. او از صمیمی‌ترین دوست موری، ماوری استاین، یاد کرد. همان کسی که اولین بار جملات قصار موری را برای نشریه بوستون گلوب فرستاده بود. آن دو از اوایل دهه 60 در براندیز رفیق شفیق همدیگر بودند. اما استاین دیگر کم کم داشت ناشنوا می شد. کاپل دو مرد را در کنار همدیگر تصور کرد. یکی ناتوان از حرف زدن، دیگری ناتوان از شنیدن. کر و لال. این تصور به چه چیزی می توانست شبیه باشد؟ موری گفت: ما دستهایمان را در دست یکدیگر نگاه خواهیم داشت و جریان دو طرفه، پرقدرت و بی حد و مرز عشق را احساس خواهیم کرد. تد، ما 35 سال با هم دوست بودیم. برای احساس عشق نیازی به حرف زدن یا شنیدن نیست. پیش از اتمام برنامه، موری یکی از نامه‌های دریافتی را برای کاپل خواند. به محض روی آنتن رفتن اولین قسمت برنامه، سیل نامه‌ها به سوی موری سرازیر شده بود. نامه‌ای که موری می‌خواست بخواند، نامه‌ای بود منحصر به فرد از طرف معلم مدرسه‌ای در پنسیلوانیا. آن خانم آموزگار کلاس خاصی را اداره می‌کرد، متشکل از 9 کودکانی که تک تک آنها به علت مرگ پدر یا مادر خیش آسیب خورده بودند. موری در حالی که عینکش را با دقت روی بینی و پشت گوشش تنظیم می کرد، انگار می ترسید بیفتد. به کاپل گفت: و حالا جوابی که من برای او فرستادم. باربارای عزیز، نامه تکان دهنده‌ات را خواندم. من اهمیت کاری را که تو داری برای آن بچه‌های مادر مرده یا پدر مرده انجام می‌دهی احساس می‌کنم. من هم یکی از والدین خود را در کودکی از دست دادم. همچنان که دوربین‌ها کار می‌کردند، موری دوباره عینکش را تنظیم کرد، اما ناگهان ساکت شد. حرکت لب‌هایش متوقف شد. به شدت احساساتی شده بود و نمی‌توانست حتی یک کلمه حرف بزند. عاقبت اشک‌های موری سرازیر شدند. من فقط یک بچه بودم که مادرم را از دست دادم. ضربه بزرگی بود، ضربه‌ای مأیوس کننده. آرزو کردم که ای کاش من هم گروهی مثل گروه شما داشتم که به اعضای آن ملحق می شدم و از غم و غصه‌ام برایشان می گفتم. به خاطر اینکه موری دیگر به سختی می توانست حرف بزند و مدام کلامش قطع می شد. به خاطر اینکه من خیلی تنها و بیکس بودم. کاپل به موری گفت: موری، مادر تو 70 سال پیش از دنیا رفته.
این موضوع مال 70 سال پیش است. اما تو هنوز غمگین هستی. درد و رنج تو بابت آن قضیه تمام نشده؟ موری زیر لب تایید کرد. بله بله، درست زدی به هدف. خب دوستان گل، این هم یک قسمت دیگه از کتاب بسیار بسیار زیبای سه‌شنبه ها با موری. از اینکه این سه‌شنبه هم با من همراه بودین خوشحالم. هفته بعد سه‌شنبه همین ساعت منتظرتون هستم. روزگارتان خوش. رادیو شبانه جایی است برای شنیدن صدای همه شما.